ماداگاسکار ماداگاسکار چهارمین جزیره کلانترین دنیا به حساب می رود. این جزیره 30 میلیون اهالی دارد. قسمت زیادی اهالی در قسمت‌های شرقی این جزیره زندگانی می کنند. گرچند که افریقا جایگاهی نخستین آدمان حسابیده می شود، اما تا سال 500 میلادی در این جزیره یگان کس زندگی نمی کرد. وقتی که مردمان اندونزی با قایق‌های خود شنا می کردند، رسیدند به این جزیره، دیدند کسی نیست به جز حیوانات. آستین برزدند، سر کردند کشاورزی را. شاید هم خنده‌آور باشد چطور از اندونزیا به اینجا به ماداگاسکار آمدند، اینش معلوم نیست. اکثریت اهالی ماداگاسکار افریقایی نیستند، مردمان آسیای جنوب و شرقی اند. مردمانی در شرق افریقا بوده به این جزیره در سال 900 میلادی می آیند. امروزه می شود از کشور موزامبیک در شرق افریقا. از این مردمانی به اینجا آمده نسل جدید شکل می گیرد. از لحاظ زبان و قیافه هم از این مردمان فرق می کند. در عصر 15 به این جزیره بحرنوردان اروپایی اولین شده پرتغالی ها به اینجا سر می درآورند. پرتغالی ها در این جزیره زیاد نایستادند، آمدند و رفتند. سال 1540 در این منطقه یک نیمشاهیگری تشکیل می شود. مقصد این نیمشاهیگری تنظیم نظام در جزیره بود. در عصر 18 شاه ماداگاسکار می گوید آیا ما همان زندگانی که 1000 سال پیش داشتیم همین گونه زندگی می کنیم؟ ما باید زندگی چون اروپایی ها داشته باشیم. او روابط های سیاسی خود را با اروپاییان خوب به راه می ماند. مردم ماداگاسکار کم کم باسواد می شدند. اروپایی ها به این جزیره کتاب های مسیحی را آوردند. اینها هم که بی‌دین بودند این کتاب ها را خواندند، خوششان آمد، مسیحی شدند. سال 1895 این جزیره به دست فرانسوی ها می افتد. فرانسوی ها ماداگاسکاری ها را چون برده استفاده می بردند. فرانسوی ها 65 سال ظلم را بر سر ماداگاسکاری ها بار کردند. سال 1960 سالی بود که فرانسوی ها مجبور بودند به ماداگاسکار استقلال دهند. اگر درباره جغرافیای این دولت گوییم، هوای گرم دارد، برف و یخ ندارد، کوهسار دارد، از جنگل های انبوه بای است.